کربلا میگم چراغا بستن میگم کربلا میگم چراغا بستن میگم به ما بذار میگم به ما بستن نوکرینام عشق چشام خراب کردم همه سینه زلیام بگو چی کار کنم که بشنوی صدامو حق داری انداختی از فریاسه بی حرف و حدیث دوست دارم روی قلبم بنویس دوست دارم هیچکی مثل تو نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. گذرم تا به در خانه‌ات افتاد حسین، خانه آباد شدم، خانه‌ات آباد حسین. به مدد حضرت زهرا و خادمین هیئت محبان زهرا بعد 3 روز و 3 شب ما تونستیم امروز حسین آقا رو راضی کنیم که منت سر ما گذاشت که خود لطف حضرت زهرا امروز به وقت رو دیگر امروز ورود به کمپشه. انشاءالله با امید خدا خبرهای خوبی تو راه، انشاءالله حسین آقا به سلامتی این مراحلشو بگذرونه، سلامتی همه مریضا. یه صلوات بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل